نظیره امیربگزاده رئیس کمیسیون ولایتی اوید با پیشگیری از پنهشوی بیماری کووید 19 از انبارخانه نگهداری مواد داروواری که وابسته به معالجه بیماری سرایتی کرونا ویروس ذخیره شده است دیدن نمود. بازدید معاون رئیس ولایت از محل نگهداری داروواری که در انبارخانه مرکز سیلشناسی ولایت قرار دارد آغاز گردیده با مسئولین ساحه سپارش داد که جهت حفظ و نگهداری مواد داروواری به خصوص معلول هایی که در حرارت تا 25 درجه زیر صفر ترکیبشان ویران میگردد چاره جویی نمایند. در این انبارخانه 39 نامگوی داروواری برای بیماری کووید 19 ذخیره شده است. همچنین ضمن از نظر گذراندن انبارخانه ذخیره مواد داروواری، گروه کاری از انبارخانه ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده ولایت دیده نموده برای در یک انبارخانه به ترتیب معین جابجا کردن ذخیره داروواری به مسئولین ساحه سپارش‌های سودمند داد. در جریان بازدید از انبار نگهداری مواد داروواری خدمات تندرستی آقاخان در شهر خاروق، معاون رئیس ولایت به مسئولین این خدمات جهت فراهم آوردن امکانیت برای دسترس کنی و نگهداری مواد داروواری اظهار منتداری صمیمی را از نام راهبریت ولایت بیان نمود. با مقصد عملی نمودن قرار رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان درباره تامین اهالی دهه‌های دوردست ولایت با مواد داروواری به خصوص در فصل زمستان و در بنگاه‌های دهها به فروش گذاشتن مواد داروواری قید گردید که اکثر بنگاه‌های قلمرو ولایت از انواع مختلف مواد داروواری ضرورتی برخوردار گردیدند. باید گفت در زمان پنهشوی این بیماری در ولایت مختار کوهستان بدخشان توسط خدمات تندرستی آقاخان به مبلغ 1,800,000 سومانی مواد داروواری ضد بیماری سرایتی کووید 19 دسترس گردیده برای مبتلایان این بیماری به طور رایگان تقسیم کرده شد. به گفته مسئولین این خدمات در ولایت عین حال در انبارخانه به مبلغ 1,700,000 که به حساب میانه برای طبابت بیش از 5,000 نفر مقدار ضرورتی داروواری نگهداری شده است. به علاوه این تذکر داده شد که داروهای گران ارزش ضد این بیماری که در مرحله نخستین این بیماری با مبلغ گران به فروش گذاشته شده 10 نفر مبتلایان این بیماری از این داروهای گران ارزش استفاده نمودند. این نوبت باشد توسط خدمات مذکور داروهای گران ارزش نیز دریافت و نگهداری شده در حالت احتمالی به طور رایگان برای بیماران داده می شوند. معاون رئیس ولایت برای برخوردار نمودن بیمارخانه های منطقوی و بنگاه های طبی ناحیه های دوردست ولایت با مواد داروواری به مسئولین ساحه سپارش داد که در زودترین فرصت جهت عملی نمودن این اقدام تلاش نمایند.